بخور. کاش که من میمردم به جای اون بچه، کاش که نمیذاشتم بره تو کوچه که این اتفاق براش بیفته. تسلیت میگم آبجی، میدونم داغ دارین ولی خواستم یه چیزی رو بگم که رو دلم سنگینی نکنه. الان وقتش نیست، ببین حالشونو. خوشحالی عروس؟ ذوق زده شدی میبینی جیگرم سوخته؟ هر کی از مرگ یکی خوشحال شه آدم نیست، اونم مرگ طفل معصوم. فقط خواستم بگم هر بار که بچه منو میکشین و منو دق میدادین از ته قلبتون کل میکشیدید بابت ناراحتیم دق میکردم، ولی همین طفل معصومی که از دنیا رفت اومد به من گفت که دیدم مامانم قرص و حل میکنه و توی چایی بهت میده. امیر داداش اینو بیرون کن، نمیخوام اسم بچه منو به دهان کثیفت بیاری. کارما همیشه بدذاتی‌هاتو سر خودت در نمیاره، از جون کسایی در میاره که دوستشون داری. حیف اون بچه که شد کارمای مادرش.